خب دوستان، برای اینکه کالافتون به زبان فارسی تقابل پیدا کنه وارد فروشگاه پلی میشیم. کلمه بابل ترنسلیت رو می‌نویسیم. بابل ترنسلیت. این برنامه رو دانلود میکنید. دوستان که تا اینجا آمدن حتما لایک و سابسکرایب بکنید. بعد وارد برنامه میشیم. این قسمت زبان انگلیسی را وارد میکنیم. یک لحظه. انگلیسی. این قسمت فارسی رو شما باید دانلود بکنید. حتما دانلود رو میزنید دانلود بشه. بعد از اینکه دانلود شد لحظه قسمت تنظیمات رو میزنید، میایم پایین. این قسمت باید حتما بولد باشه و اسمارت مود رو فعال کنید. بعد استارت رو میزنیم. جا چه مجوز میخواد فعال میکنیم. اکنون شروع کنید. بعد که وارد کال آف دیوتی میشویم. خب دوستان ببینید که این برنامه اومده روی صفحتون. هر وقت این برنامه رو نزنید تمام کلمات انگلیسی روی صفحه گوشیتون به فارسی ترجمه میشه. به جز کال آف تمام بازی ها و اپلیکیشن ها و سایت های مختلف هم هر وقت این برنامه فعال کنیم به روش بزنیم به فارسی ترجمه میشه. خب دوستان هر وقت وارد تنظیمات کالافتون یا هر جای دیگه بشین گزینه رو بزنیم به فارسی ترجمه کنه. ولی من چون بالا شما دارم اسکرین میگیرم از صفحه بالا نمیاره کلماتی که به فارسی ترجمه شدن. هر وقت شما بزنیم به فارسی ترجمه میشه. هر وقت می‌خواستین از برنامه بیاین بیرون دکمه برگشت گوشیتون رو میزنین و هر وقت کلا برنامه رو می‌خواستین قطع کنین روی گزینه نگه می‌دارین و خاموشش می‌کنین. لاک یادتون نره.